اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله لا سیما بقیت الله. عرض تبریک، عرض ادب و احترام خدمت شما میهمانان علی ابن موسی رضا علیه السلام. امیدوارم که این روزهای نورانی و پر خیر و برکت و پر کرامت رو به خوبی پشت سر گذاشته باشید و به اون زیارت برتر که هدف اصلی من و شما از حضور در این حریم نورانی است و این حرم زیبا انشاءالله به اون رسیده باشیم. همونطور که مجری عزیز سرور گرانقدر توضیح دادن، قرار ما یه دقایقی صحبت بکنیم و نکاتی رو عرض بکنیم. مقدمه باشه، شما سوالاتتون رو به صورت مکتوب ارسال بکنید و با مدیریت خوب مجری عزیزمون که خودشون کارشناس خبره‌ای در این زمینه هستن، انشاءالله جلسه خوبی رو داشته باشیم. از امام رضا امام رؤوف خواهش میکنیم وساطت کنند به درگاه خدا که لحظات پرخیر و برکتی رو پشت سر بگذاریم، حرفهای خوبی رو خوب بیان بکنیم، خوب بشنویم و انشاءالله خوب عمل بکنیم. عزیزان، بزرگواران، وقتی صحبت زیارت میشه یعنی دیدار، دید و بازدید. وقتی من حرکت میکنم میام به طرف حرم امام رضا، یه چیزی شبیه به اینه که اومدم کسی رو ملاقات بکنم، اونم زیارته. وقتی من میخوام برم یک جایی مهمانی، وقتی میخوام برم مثلا پدرم، مادرم، برادرم، دوستم رو ملاقات بکنم و زیارت بکنم، موقعی میتونم راضی باشم از اون دیدار که به هدفهایی که مد نظرم بوده دسترسی پیدا کنم. مثلا من یه مثلا پدری داشته باشم که پیر باشه، پا به سن گذاشته باشه، میخوام برم این رو ببینم که خوشحالش بکنم. خب موقعی راضی هستم از این دیدار که با حضور من نزد پدر و این زیارت و ملاقاتی که بین من و پدرم برقرار میشه، اون خوشنودی پدر حاصل بشه. یک موقع هست من میخوام برم معلم و استادم رو زیارت بکنم، قصدم اینه که برم یه نکته یاد بگیرم. موقعی احساس رضایت میکنم که رفته باشم استاد معلمم رو دیده باشم، اون نکته ها رو ازش یاد گرفته باشم. حالا اگه من برم خونه معلم و استادم هیچ یاد نگیرم برگردم، خب این هدف حاصل نشد. اگر برم خدمت پدرم مادرم نتونم اونا رو خوشحال کنم، تازه اونا رو ناراحت هم بکنم با حرفم، با عملم، با رفتارم، اون زیارت و ملاقات چه زیارت و ملاقاتیه؟ هدف حاصل نشد. حالا سوال، هدف من و شما از این که آمده ایم در سرزمین مشهد مقدس و آمده ایم خدمت علی ابن موسی رضا المرتضا امام رؤوف و مهربان، اون هدف اصلی ما چیه؟ هدف اصلی ما رسیدن به خداست. هر کسی با هدف رسیدن به خدا کار انجام بده، مطابق با اهداف الهی حرکت کرده. ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. اصلا همه آفریده شدن تا خدا رو عبادت بکنن. وقتی من حرکت میکنم، مهمترین هدفی که برای این زیارت من هدف گذاری شده قرب الله، رسیدن به خداست. زیارت برتر که تو این شناسه ها از شما سوال شده، زیارت برتر چیه؟ زیارت برتر اون زیارتی است که مرا به خدا نزدیکتر کند. قراره یه قدم به خدا نزدیک بشیم.
قرار است گناه من که مانع بین من و خداست با این زیارت برداشته بشه، نورانیت بیاد تو دل من، من این احساس رو داشته باشم که با اومدن به این زیارت سبک حال شدم، خدا رو بهتر بهش دسترسی پیدا میکنم. فرق یه آدم غافل، فرق یه آدم غافل با یک آدم هوشیار و آگاه در اینه، آدم غافل اومدنش به حریم رضوی با رفتنش به یک بوستان و پارک خیلی فرق نمی کنه. میره کوسنگی اونجا یه درخت پیدا میکنه، زیر سایش میشینه یه چایی میخوره، اینجا هم حریم رضوی میاد یه جایی تکیه میده، حالا یه چرت میزنه، یه کاری انجام میده، بعدم پا میشه میره. فرق میکنه این که شما بری تو صف نماز جماعت مسجد محلتون بشینی با این که بیای تو صف نماز جماعت حرم امام رضا علیه السلام بشینی. آدم غافل خیلی براش فرق نمیکنه، نماز نمازه دیگه. اما آدم آگاه یه بار که میاد تو فضای حریم رضوی حرم رو درک میکنه، یه گام میره جلو. پس زیارت برتر اون زیارتیه که مرا به خدا نزدیکتر بکنه. ویژگی های مهم یک زیارت برتر میتونیم تو سه نکته بهش اشاره بکنیم. برادر عزیز، خواهر گرانقدر، زائران محترم امام رضا علیه السلام، آدمی که می آید زیارت، سه تا ویژگی رو باید تو زیارت برتر بهش دسترسی پیدا بکنه. یک، علاقه اش به انجام گناه کم بشه. اگه من اومدم زیارت امام رضا، بعد میلم به داد و بیداد و پرخاشگری و بیادبی و چشم چرانی و دروغگویی و غیبت کم شد، معلوم ارتباط برقرار کردم. اینو یادمان نرود. خواهش میکنم این جمله رو با دقت بیشتر از اون چیزی که الان دارید دقت میکنید دقت بفرمایید. از قدیم باور کرده ایم که همنشین روی همنشین اثر داره. من و شما الان همنشین امام رضا علیه السلامیم، من و شما الان همنشین فرشته هایی هستیم که فوج فوج برای انجام مأموریت و خدمتشون در این آستان مقدس در رفت و آمدن. اگر واقعا این همنشینی رو ایجاد بکنیم، یه همنشینی ظاهری نباشه، یه مقداری عمق پیدا کنه، فرشته ها معصومند، اهل گناه نیستند. امام رضای عزیز ما ولی خداست، ولی الله، یعنی همونطوری که میگیم اشهد ان علی ولی الله، میگوییم اشهد ان علی ابن موسی رضا ولی الله. همنشینی با ولی خدا که مظهر پاکی و عصمته، یه حال دوری از گناه به من و شما میده. اگه اومدم توی حرم و حالم عوض نشد، اون احساس من به گناه کم رنگ نشد، معلومه این زیارت من زیارت برتر نیست، یه زیارت معمولیه. پس یک، اولین ویژگی کم شدن میل و علاقه به گناه. دو، اشتیاق به عبادتمون افزایش پیدا کنه، یعنی آدم یه حال بهتری برای نماز خوندن داشته باشه، یک توان و اشتیاق بالاتری برای ذکر گفتن داشته باشه، برای قرائت قرآن دلش بال بال بزنه، آتش پیدا بکنه.
اینا میشه دومین ویژگی، علاقش به عبادت و اطاعت خدا بره بالا. و سومین نکته اینه که عشقش به خدمت گذاری به مخلوقات خدا و به دیگران افزایش پیدا کنه. اینا از اون مواردی است که نشان میدهد زیارت زیارت برتر شده. من دیشب اومدم بیام حرم، قرار بود صحن انقلاب در خدمت مردم باشم، یه لحظه غفلت کردم وسط جمعیت گیر کردم و دیگه نشد وارد صحن بشیم و سخنرانی از دست رفت. اما چند تا نکته دیدم که خیلی برای من ناراحت کننده بود و اون این بود که بعضی از این خدام عزیز و بزرگواری که توفیق پیدا کردن با امام رضا هم نشین باشن، من و شما بعضیمون 2 روز 3 روز 1 روز 5 روز 1 هفته 10 روز در طول سال مهمان امام رضا هستیم، ولی این عزیزان اسمشون رفته تو دفتر خادمان امام رضا. خب برای برقراری نظم مجبورن، الانم میبینی به یه نفر از شما بگه لطف کنید اینجا بشینید، به یک کسی بگه از اینجا رد نشین، به اون یک کس بگه میشه لطف بکنی نماز تو عقب تر بخونی. خب باید نظم رو برقرار بکنه. من دیدم بعضی از زائرها عجیب سر اینا داد میزنن، گاهی توهین میکنن، خیلی ناراحت کننده است. همون جوری که خادم آموخته است زائر عزیزه باید بهش احترام بذاره، من زائر که اومدم به یه زیارت برتر برسم باید ادب و خدمتگذاری به مخلوقین رو یاد بگیرم. و یکی از مخلوقی همین برادران عزیزی هستن که خادم امام رضان. گاهی آدم مشاهده میکنه تو این زیارتها، تو این رفتنها، تو این اومدنها، هل دادنها اتفاق میفته، حق و ناس میشه. نمیدونم بین شما هستن همچین آدمهایی یا نه. برای اینکه بچه عزیز دردانش دستش برسه به ذریح امام رضا علیه السلام، بچهشو میندازه رو سر جمعیت، تازه تشویقش هم میکنه برو برو جلوتر برو. و این بچه درست مثل اون موقعی که رو زمین داره سینه خیز میره، رو سر مردم داره پا میذاره، دست میذاره، میره جلوتر. سوال، آیا اون عزیزی که داری شما بچت پاشو میذاره رو سر او، اون زائر امام رضا هست یا نه؟ ویژگی زیارت برتر اینه که من حق و ناس ایجاد نکنم. از کجا معلوم اون راضی باشه من بچه من پا بذاره رو سر او؟ ویژگی های زیارت برتر 3 چیز شد: باعث میشه علاقه به گناه کم بشه، باعث میشه عشق به عبادت زیاد بشه، و باعث میشه میل به خدمت به دیگران در آدم افزایش پیدا کنه. اما چی میشه که یک زیارت برتر اتفاق میفته؟ چی میشه و مهمترین راه رسیدن به این که من به اون زیارت برتر دسترسی پیدا بکنم؟ شما ببینید وقتی میخوان توصیف بکنن تو احادیث متعدد آدم میتونه ببینه، تو بعضی از زیارت نامه ها هم اومده عارفم به حقه، آدم معرفت پیدا بکنه، معرفت، بداند چه کسی رو داره زیارت میکنه، بدون چه جایگاهی داره. این روزها شما این حدیث رو احتمالاً زیاد شنیده باشید که در بعضی از روایات زیارت آقا علی ابن موسی رضا علیه السلام از زیارت امام حسین بالاتر توصیف شده و فرمودن خاصان از شیعه می آیند و امام رضا رو زیارت می کنند. شما اینو عزیزانی که تاریخ رو مطالعه کردن می دونن، گاهی تو مسیر اهل بیت، اولون گام اول که یه گروهی نیامدن در خانه اهل بیت، رفتن جای دیگه ای. از اونهایی که آمدن در خانه اهل بیت و
ولایت علی ابن ابی طالب علیه السلام رو پذیرفتن، تو مسیر یک گاهی ما یک انحرافاتی داریم. یه گروهی اومدن زیدیه و چهار امامی شدن، یه گروهی کسائی شدن، یه گروهی اومدن شش امامه و هفت امامه شدن. اسماعیلیه ها هم یه جور خودشونو شیعه میدونن، زیدیه ها هم خودشونو یه جور شیعه میدونن. اونهایی که وقوف کردند در امام صادق یا امام موسی کاظم علیه السلام، اونها هم خودشون رو شیعه میدونن، اونها هم میرن زیارت ابا عبدالله الحسین. اما هر کی رسید به امام رضا علیه السلام دیگه راهو گم نکرد. خیلی نکته جالبیه ها، خیلی نکته جالبیه. هر کس خودش رو رسونده به ولایت امام رضا علیه السلام، دیگه بعد از امام رضا علیه السلام ما انحراف واضح و ماندگاری در شیعه نداریم. هر کی ولایت امام رضا علیه السلام رو قبول کرده تا ولایت امام زمان علیه السلام اومده، و امام زمان آن کسی است که حکومت عدل جهانی را می گستراند. پس زیارت امام رضا علیه السلام جایگاه ویژه اش آن است که دست ما رو میذاره تو دست امام زمانمون. اینو حواسمون باشه. امام رضا علیه السلام امام رؤوف و مهربان است، امامی است که اگر هر کسی پا رو بذاره توی حریبش، دست محبت و رأفت امام رضا به سرش کشیده میشه. امام رضا اون امام عزیزی است که برخلاف سایر معصومین که در سرزمین های عراق و حجاز هستند، نزد ما ایرانی هاست، اومده به ما هم یه نسیم رحمتی را برساند. امام رضا همون امامی است که مثل سایر امامان وقتی بهش سلام میکنی جواب سلام من و شما رو میده. امام رضا همون امامی است که مثل سایر معصومین به عنوان شاهدی از طرف خدا بر اعمال من و شما. معرفت داشته باشیم به امام رضا. این معرفت حال خوش قلبی میاره، و این حال خوش قلبی من و شما را به خدا نزدیک میکنه که زیارت برتر روزیمون میشه، و باعث میشه علاقه به گناه کم بشه، علاقه به عبادت زیاد بشه، تلاش برای خدمت به مخلوقین افزایش پیدا کنه. بس همه دیگه، به منتظر باشیم سوالات شما رو پاسخ بدیم. فقط اگر اجازه بدن سرور عزیزمون حاج آقای عزیزی، من میخوام دو تا دعا بکنم. خدایا توفیق اون زیارت برتر، اون زیارتی که امام زمان راضی میشه، لبخند رضایت به لبان رضا می نشاند رو روزی همه ما بگردان. و دعای دومم، خدایا در دنیا و در ایام ولادت امام رضا توفیق هم نشینی با آقامون رو به ما عنایت کردی، فردای قیامت هم در اون بهبهه بگیر و ببندهای قیامت توفیق همراهی و همنشینی و محشور شدن با امام رضا علیه السلام رو روزی همه ما بگردان. برای استجابت دعاها یک صلواتی عنایت بفرمایید. خب تشکر میکنیم از کارشناس محترم حاج آقای هادی. از این لحظه در خدمت سوالات شما عزیزان هستیم. یه سوال را که خیلی میپرسن حاج آقای هادی در بحث زیارت، میگن زیارت دعوت امام رضاست یا قسمت یا همت؟ برای افراد سوال برانگیزه. یه افرادی میان زیارت، خب میگن امام رضا دعوت کرده، تا آقا نطلبه نمیشه آمد. بعضی موقع میبینیم ما مثلا آمدیم زیارت، یه افرادی هستن تو شهرهای خیلی دور به مراتب از ما بهترن. خب ذهن آدم میاد که چرا قسمت او نشد، چرا او رو دعوت نکردن،
من کم لایقو دعوت کردن. بالاخره زیارت دعوت قسمت همت چی آجا؟ اگر به بنده اجازه بدید اول به جای اینکه تعیین بکنیم همت قسمت دعوته، به این نکته من اشاره بکنم. مهم این نیست که امام رضا منو دعوت کرده، خودم همت کردم قسمتم شده. مهم اینه حالا که تا اینجا اومدم چجوری دارم استفاده میکنم. این از همه چی مهمتره. به هر حال من آمده ام بر هر اساسی که شما تصور بکنید. الان چی کار میکنم؟ گاهی موقع ها میشه ما تا اینجا میایم از لحظات استفاده نمی کنی. الان شما ببینی یه تقریبا یک ساعت دیگه که حالا با اون مقدمات و قرآن خوندن و مناجات و اینا، ساعت 7 الله اکبر پاشید نماز بخونید. شما ببینید آدمهای بسیار زیادی دور همین حوض و اطراف حرم عین تماشاچیان نشستن دارن نماز جماعت رو نگاه میکنن. عجب نماز جماعت باحال. تازه بعضی هاشون هم هی قور میزنن. چرا این درها رو وا نمیکنن؟ همه جا رو بستن. باز کنیم میخوایم بریم، دیرمون شده. سوال، آیا اینا نماز هم میخونن؟ اگه نماز میخونن خب چرا نمیان نماز جماعت بخونن؟ شما هممون شنیدیم که نماز جماعت 10 بیشتر بشه دیگه نمیشه ثوابش رو حساب کرد، میشه بی نهایت. آدمی که آمده است چه بر اساس همت، چه بر اساس دعوت، چه بر اساس قسمت، چرا بی نهایت ثواب نماز جماعت رو مفت و مجانی از دست بده؟ این سوال مهمی، نمیدونم هم جوابش چیه که چرا اینو، این قسمت رو میگم نمیدونم جوابش چیه، که اون عزیزان چرا نمیان نماز بخونن؟ حالا خانم های محترم و آدم میگه لابد یه عذری دارن. آقایون هم نمیدونم، جدیدن آقایون هم عذر پیدا میکنن ها جوالا بود ها، که میاد وای میسه تماشا میکنه. حالا ابتا انشالله که عذر داره، بدبین نباشیم ها، اگه کسی نماز نخون بگیم این کافره ها، نه انشالله که همتمون بالا باشد که از فرصتها استفاده بکنی. شب تولد امام رضا علیه السلام نشسته تو توی صحن جامع رضوی از برنامه ها فیض برده، بعد همینجوری دایره نشستن با هم صحبت کردن خستشون شده گرفتن خوابیدن، بعد خادم اومده میگه پاشید صفای نماز جماعت صبح رو برقرار بکنی. یعنی یه شب تا صبح تو حرم رضوی بوده دوره که نماز شب نخوند. اینو چجوری میشه توضیح داد؟ اینو چجوری میشه توضیح کرد؟ من نمیدونم. الان در حریم رضوی اتاقهای متعدد، کارشناسان متعدد پاسخگوی مسائل شرعیان. حلقه های معرفت رو سالهای سال، خدا خیر بده به همه دستندارکاران، راه اندازی کردن سوالهای من و شما رو پاسخ بدن. میاد تو حریم رضوی بدون اینکه معرفت و اطلاعاتش زیادتر بشه خداحافظی میکنه میره. دیشب توی حلقه معرفت آقای عزیزی بزرگوار یه خانومی اومده میگه آقای ما مسحشو غلط میکشه. هرچی بهش میگم بابا مسحت غلطه، بریم از این حاج آقا بپرسیم اینجا دسترسی هستا، میگه نه بذار همینجوری، آره این همه سال اینجوری کشیدیم بذار بقیه‌اش هم اینجوری بکشیم. شما این رو من دوست دارم اتفاق بیفته که چه قسمتت شد اومدی، چه همت شد اومدی، چه دعوت شد اومدی، باید خوب استفاده کنی، وگرنه به جز حسرت و خسران چیزی نمیمونه. نکته دوم رو اگر اجازه بفرمایید اینطوری عرض بکنم. همه ما انسانها در معرض امتحان هستیم. یه کسی به رسیدن امتحان می شود، یه کسی به نرسیدن. یعنی چی؟ یه نفر پولدار میشه و به پول میرسه، تو پولدار شدن خودش امتحان میشه. آیا حالا که پولدار شدی قصه فقرا رو خوردی؟ خمس تو دادی؟ وجوهات واجبت رو ادا کردی یا نه؟ این اینجوری امتحان میشه. یه گروهی هم به نرسیدن به پول امتحان میشن، فقیرند،
و ببینن که آیا، یعنی امتحانشون به اینه که آیا توی این فقرشون عفت پیشه میکنند، شکر خدا رو به جا میارن، راضی به رضایت خدا هستن یا نه. یه عده به رسیدن به مثلا پزشکی، یه عده به بیماری امتحان میشن. من و شما به این امتحان شدیم که اجازه پیدا کردیم بیایم خدمت امام رضا علیه السلام. یکی هم به این امتحان میشه که نرسه خدمت امام رضا علیه السلام. اویس قرنی خیلی آدم بزرگیه، خیلی آدم بزرگیه، اما هرگز توفیق زیارت پیامبر بهش دست نداد. خیلی نکته مهمی ها. پس اگر یه نفر در یک جایی هرگز فرصت زیارت امام رضا بهش دست نداد، نباید به خودش بگه لابد من بدم، لابد اهل بیت به من توجه نمی کنن. نه، امتحانش در اینه. و اون کسایی هم که میان خیلی دورور ندارن، یه آدمایی که به اعتقاد من و شما جایگاهشون تو جهنمه، توفیق داشتن هر روز پیامبر رو میدیدن، دیدن پیامبر کمکشون نکرد، وقتی گناه کردن باید فردای قیامت برن گناهشون رو جواب بدن. امیدواریم، امیدواریم به هر چی که امتحان میشیم از اون امتحان الهی و خدایی سربلند و آبرومند و روسفید بیرون بیایم انشاءالله. خب آقای هادی اشاره کردید، حالا یه جوری هم گله کردید، بعضی موقع نماز جماعت برپا میشه یه عده کنار گوشه وایستادن، آقا الحق و الانصاف شاید جا گیرشون نمیاد، مسیر راهو میبندن. 99% زائرین به محض که تکبیرت الاحرام گفته میشه خودشونو میرسونن به جماعت. حالا مواردی هم ممکنه، این نکته که حضرت عالی فرمودید، اما سوال اینجاست، این حال خوشی که تا میگه حی علی الصلا تمام جمعیت میدون سمت اقامه جماعت، میگن چیکار کنیم؟ این حال خوش حرم امام رضا تو محلمونم باشه، تو خونمونم باشه، تو ادارمونم باشه، این صفای معنوی محدود به دوره زیارت ما نشه، راهکارش چیه؟ دوستان عزیز بزرگوار، زائرین گرانقدر، یکی از نکاتی که ما از نماز خوندن یاد میگیریم، مقدمه جواب دادن به همین سوال کارشناس عزیز و اون زائر گرانقدره ها، چی کار کنیم که این حال خوش زیارت موندگار بشه؟ من میخوام اینو جواب بدم. مقدمش میگم ما از نماز خوندن نکته های زیادی میتونیم یاد بگیریم. یکی از نکاتی که نماز به ما میآموزد اینه، تکرار تکرار تکرار، این میتونه حال آدمو خوب بکنه. خب من اینجا چرا حال خوبی پیدا میکنم؟ دلایل مختلفی داره. یکی از دلایلش اینه که من توجه به خدا برام تکرار میشه. شما تو این 2 روز، 5 روز، 7 روز، 10 روزی که در مشهد مقدس به سر میبرید، براتون مفهوم خدا و توجه به خدا تکرار میشه. میایید صحنه، عرض به خدمت شما، جمهوری، صحبت از خدا و عبادت و اینهاست، میرید بیرون تو اون صحنه جامعه، تو صحنه قدیر، تو صحنه آزادی، تو صحنه انقلاب، مفهوم خدا تکرار میشه. مردم در حال عبادت رو میبینید، مفهوم خدا تکرار میشه. نگاه به گنبد و بارگاه و ذریح امام علیه السلام میندازید، مفهوم خدا تکرار میشه. اگه قراره تو محله ما هم همین حال پیدا بشه، باید یه کاری بکنیم تکرار در ذکر خدا اتفاق بیفته. میگه ادامه و دوام دار بودن ذکر به همینه. ما یه فرصتهایی رو برای خودمون پیدا کنیم، خودمون رو یاد خدا بندازیم. متاسفانه ما از اینجا که برمیگردیم قاطی شغلمون میشیم، قاطی زندگی روزمرمون میشیم، نمازهامونم تو حاشیه کارامون میخونیم. یعنی کارمون رو انجام میدیم، وقتی تموم شد میریم یه نمازی هم میخونیم با خستگی.
نه، اونجا هم بیایم یاد خدا رو تکرار بکنیم. یعنی بیایم وقتی میخوایم نماز بخونیم یه دقیقه بشین قبل از نماز، یه دقیقه بشین فکر کن الان من در مقابل کی میخوام بایستم. من میخوام در مقابل خدا بایستم. وسط کارها الان شما ببینید حاج آقای عزیزی لطف میکنن، احادیث مختلف میخونن، شما رو تشویق میکنن، به اصطلاح خودمون از شما هی مرتب صلوات میگیرن اینها. حالا شما خودتون تو محل کارتون که هستید یک گاهی موقعها زیر لب با خودتون اذکار مختلف و صلوات رو زمزمه کنید، حال آدم رو خوب میکنه. پس بنابراین تکرار. نکته دوم، اینجا شما میایید با آدمهای هم نشین میشید که اونا هم یاد خدا هستن، اینم تأثیر داره. تو محلمون هم که هستیم اگر یه آدمهای اهل ذکر هستن بریم با اونا هم نشین بشیم، یعنی بریم نماز جماعت مسجد محلمون شرکت بکنیم. قبلنها که مشهد آمدن سخت بود، مسجد پر بود از مشهدی ها و حاجی ها. اگه الان من اومدم مشهدی شدم، من رفتم حاجی شدم، رفتم کربلایی شدم، اما تو مسجد پیدام نشد، دیگه نباید انتظار داشته باشم اون حال خوش معنوی توی زیارت برام باقی بمونه. هر چیزی، شما یه جفت کفش که میخری اگه میخوای سالم بمونه، براق بمونه، شیک بمونه، هر چند وقتی یه بار یه دستمال روش میکشی، واکسش میزنی، دل میاد اینجا جلا پیدا میکنه، هی مرتب باید یه دستمال بکشی روش. دستمال کشیدن روی دل و حفظ معنویت به این است که ذکر بگی، یاد کنی از اهل بیت. اینجا میای خدمت امام رضا علیه السلام، می ایستی روی روبروی ذریح، روبروی گنبد، روبروی پنجره فولاد، از تو صحنها نگاه گنبد میکنی، با امام رضا حرف میزنی. عزیز من این کارو تو خونت هم تکرار کن، رو به قبله بشین با امام زمانت حرف بزن. حرف زدن با امام زمان این معنویت توی زیارت رو استمرار میده. صلی الله محمد و آل محمد و قجل فرج. گفتن که همسر من دمدمی میباشن، گاهی اوقات به من اجازه میده هر کجا میخوام برم برم، گاهی موقع هم اجازه زیارت و حرم آمدن هم به من نمیدهد. تکلیف من چیه؟ خانمی میخواد بیاد زیارت امام رضا با این همه فضیلت، همسرش اجازه نمیدن، چیکار کنه؟ زیارت بیاد یا اطاعت کنه؟ عرض به خدمت شما عزیزان و بزرگواران، گفتیم زیارت برتر اون زیارتیه که ما رو به خدا برساند. خانم محترم، خداوند گاهی آدمها رو به یه چیزایی امتحان میکنه که برای ما سخته. مثلا طلا برای ما انسانها چیز محبوبیه، اومده ما مردها رو به این امتحان کرده که طلا رو برای ما حرام کرد، طلا رو برای ما حرام کرد، تا بداند ببیند و نتیجه معلوم بشه که وقتی طلایی که برای من شیرینه، آیا میتونم حالا که حرام شده خودم رو کنترل بکنم و نرم سراغش، یا نه کنترلم رو از دست میدم، وسوسه میشم و طلا به دست میکنم. شما خانم محترم و گرانقدر هم داری امتحان میشی به این که از شوهر باید اطاعت کنی، یه گاهی هم احساس میکنی اطاعت از شوهر زیادی داره بهت سخت میگذره، اما اگر شما میخواهی به زیارت برتر برسی، باید بدانی امام رضای عزیز ما که زیارتش انقدر فضیلت داره و این همه شیرینی و لذت داره، آمده است تا سنت رسول الله رو گسترش بده. در سنت رسول الله همه ما شنیدیم آقایی به خانومش گفت از خونه بیرون نیا،
رفت. خانم پیام داد به رسول الله، یا رسول الله پدرم مریض شده، برم بهش سر بزنم؟ ضمناً آقامون گفته از خونه بیرون نیام. رسول الله فرمود نه، حرف شوهرتو گوش کن. پیام داد یا رسول الله پدرم فوت شده، برم مراسمش شرکت کنم، برم به خانوادم سر بزنم؟ فرمود نه، شما شوهرت گفته نرو بیرون. این خیلی نکته مهمیه. خانم محترم، شیرینی رسیدن به امام رضا به این است که بدون تخلف به امام رضا برسی. امتحان خیلی سختی ها، خیلی سخته. مطمئن باش اگر تو دلت پیش امام رضا باشه و به خاطر امام رضا علیه السلام حکم توی رساله رو اطاعت بکنی، حرف شوهرت رو گوش بکنی، شک نکن که امام رضا به توجه میکنه. و شاید این تعبیر ذوقی بنده انشالله که درست از آب در بیاد. حالا که تو نمیتونی بیای زیارت امام رضا، اون موقع خود امام رضا میاد سراغه. ما اینا رو قبول داریم. یعنی میگیم متدین پیرو امام رضا علیه السلام کسی است که به احکام رساله عملی با جدیت عمل میکنه. اگر به من و شما گفتند زیارت بیا، گفتند با پول حلال بیا زیارت، من نمیتونم توجیه بکنم بگم خب حالا این پولو یه جوری به دست بیاریم، خمسش هم ندیم تا بتونیم به یه زیارت برسیم. این غلط میشه. هر کاری رو من و شما از راهش انجام ندهیم خراب میشه. اما اگه اون آقا تو جلسه است یا به نوعی صدای من به او میرسد، این جمله رو بگم: والله قسمم میخورم در حضور امام رضا علیه السلام که کسی جای شک و شبهه براش باقی نماند، هر کی مؤمنتره باید برای خانوادهش مفیدتر باشه. صحبت خود حضرت رسول صلوات الله علیه و آله و سلم فرمود خیرکم لأهله، بهترین شما کسی است که برای خانواده اش بهترین باشد. و بعد ادامه داد انا خیرکم لأهلی، من رسول الله از همه بیشتر به درد خانواده میخورم. آقای محترم، همسر من و شما امانت الهی دست من و شماست، امانت دار خوبی باشیم. همسر ما مؤمنه چون نماز میخونه، چون شهادتین میگه، شیعه است، ولایتیه چون امام رضا رو دوست داره. زجر دادن یک آدم مؤمن ولایتی کار رو سخت میکنه. فردای قیامت آدم با جواب امام رضا رو بده. زیارت برتر قرار شد میل ما به گناه رو کم بکنه. گناه داره آدم همسرش رو اذیت بکنه. علاقه ما به عبادت رو افزایش بده. اینکه خانوم من بیاد به عبادت برسه، اینم باید در من افزایش پیدا کنه. و قرار شد زیارت برتر خدمتگذاری و اشتیاق به خدمت مخلوقین رو افزایش بده. خواهش میکنم تو راه حرم که میای، اگر تونستید یه کمکی به همراهاتون بکنید. همراهتون همسرتونه، بچه‌تونه، برادرتونه، پدرتونه، مادرتونه. و بدانید امام رضای عزیز ما از این که کسی به زائرش کمک کنه، زائرش رو خوشحال بکنه، خوشحال میشه. اصلا بیایم این کارو بکنیم، با امام رضا قرار بگذاریم. امام رضا، دست زن و بچه‌مو گرفتم و بردم اینجا زیارت، من هوای اونا رو دارم چون زائر تو هن، تو هم هوای منو داشته باش. این معامله رو بکنید با امام رضا، ببینید چه اتفاقی میفته. و مطمئن باشید امام رضا اگر کسی هوای زائراشو داشته باشه، تنها و دست خالی برش نمیگردونه. صلی الله علی محمد. وقت فرج آجای هادی، چندین نفر از عزیزان یادداشتاشون اینه که از کجا متوجه بشیم زیارت ما قبول شده؟ علامتی داره؟ ما از بر میگردیم زیارت هم آمدیم،
آداب رو هم انجام دادیم. نشانه این که بفهمیم زیارتمون قبوله چیه؟ زائرین گرانقدر امام رضا علیه السلام، هر کسی تو دریا شیرجه بره خیس میشه، هر کس. بین ماها مرسومه میگیم مرغابی اگه بره تو آب خیسته میشه، اما شما نگاه بکنید مرغابی هم که داره میاد از آب بیرون، از بالاش آب میچکه. هر کسی تو دریا شیرجه بره خیس میشه. اینجایی که من و شما نشستیم دریای رأفت امام رضا علیه السلامه، هممون بهرمند میشیم، منتهاش یه گروهیمون مثل مرغابی هستیم. یعنی یه کاری کردیم با دلمون، بالهای دل ما اون خیسی رأفت و رحمت امام رضا رو نگه نمیداریم. ولی بعضیا نه، اون رأفت و رحمت رو جذب میکنیم به خودمون. اونهایی که رأفت و رحمت امام رضا رو به خودشون جذب کردند، اون سه تا ویژگی رو که عرض کردیم برای زیارت برتر در خودشون میبینند. یعنی علاقه شون به عبادت زیاد میشه، علاقه شون به گناه کم میشه، و علاقه و اشتیاقشون به خدمت به دیگران افزایش پیدا میکنه. اگه این تغییرات رو در خودت دیدی، اگه نمازت یه کمی متفاوت شد، یه رفت به طرف این که اول وقت بخونی، اشتیاق پیدا کردی بری مسجد محلتون، مسجد روستاتون، مسجد شهرتون، اونجا نماز بخونی، این معلوم میشه زیارت تأثیر گذاشت. اما اگه نه، همونی که اومدی همون برگشتی. اینو من یادم نمیره این صحنه رو هیچ موقع. آقای عزیزی مشرف شده بودیم جاتون خالی، انشالله که مکرر هممون روزیمون بشه. علاوه بر این که مشهد رو هر سال میایم، عتبات عالیات و مکه و مدینه رو روزیمون بشه انشالله اونا رو هم بریم. یه زائری اومد دنبال ما، رفتیم عرض به خدمت شما مکه و مدینه و زیارت و برگشتیم اومدیم، تو راه برگشت اتفاقی این صندلیش افتاده بود پیش من، هی بیتاب بود، از همون موقعی میگفت چرا این هواپیما تاخیر داره. من کارم عقب افتاد، دو هفته نبودم سر کار، انقدر اشتیاق داشت که زنگ زد ماشین اومد دنبالش. زن و بچهش که اومدن استقبال، همونجا تو فرودگاه دیدشون، ساکارا داد به اینا. این صحنه برای من موندگار شد. باشون خداحافظی کرد، همونجا تو فرودگاه رفت سر کارش. برادر خانومش گفت حاج آقا اینو ما چقدر چند سال روش کار کردیم تا حاضر شد با ما بیاد یه عمره و برگرده. و اونجا هم پدر ما رو در آورد، از بس خور زد دو هفته من از کار انداختید، حالا نمیشه زودتر بریم، کاش میشد میون بر بزنیم، از این حرفا. بعضیا زیارتشون اینجوریه ها، میاد بر میگرده محکم و استوار، هیچ تغییر نمیکنه، همونی بود که هست. بعضیا اینجوریه. تازه بعضی وقتی میان برمیگردن یه خورده ای همچی خورده شیشهشون هم بیشتر میشه. این از عجایب خلقت ها، البته از عجایب خلقت نیست. من یه تصوری دارم، حدس میزنم این تصور درست باشه، و اون این که اهل بیت هر کسی رو به کمال میرسونند. یعنی چی هر کسی رو به کمال میرسونن؟ روز عاشورا امام حسین علیه السلام حر و سایر اصحاب خودش رو به کمال رسون، به کمال خوبی ها. شمر، هرمله و همه دشمنانش هم به کمال رسون، به کمال بدی ها. من اعتقاد دارم آدم وقتی میاد حرم، میاد با اهل بیت سر و کار پیدا میکنه، به کمال میرسه، یا اینوری یا اونوری. خود اهل بیت دوست دارن آدم اینوری به کمال برسه، یعنی به مثبتها برسه، فضا رو فراهم میکنن که آدم بیاد به خوبیها برسه. و اصلا خدا به خاطر همین زیارت اینا رو بر ما واجب کرده. و به نجم هم یهتدون، تو بعضی از تفاسیر نوشتن این به نجم هم یهتدون، با ستاره ها راه رو پیدا می کنن. فرمودن منظور از ستاره ها اهل بیتن، که اهل بیت مثل ستاره راه رو به ما نشون میدن.
اگر آمدی زیارت، همنشین امام رضا شدی، حالت بهتر شد، کارت بهتر شد، دوری از گناهت بهتر شد، خدمت به مخلوقاتت بهتر شد، خوشا به حالت که این زیارتت مؤثر بوده. برای اینکه انشالله یک زیارت مؤثر جوندار با حال متحول کننده روزی همه ما و همه زیارت کنندگان اهل بیت بشه، یک صلواتی عنایت بفرمایید. الله سلام محمد آل محمد وعجل فرج. یه سوالی که خیلی موقع ها مطرح میشه آقای هادی اینه، میگن که البته این بزرگوار اولش تشکر کرده از خدام حرم، من تشکرها رو دیگه نمیخونم، خیلی تشکر از خدام داریم، تشکر از برنامه داریم، بعدش اینو مطرح کرده با همه ارادتی که به امام رضا دارم، نمیدونم چرا امام رضا حاجتم رو نمیده. ممکنه کسی حاجتی داشته باشه میاد زیارت، به عللی حالا اون حاجت برآورده نمیشه. اولا چرا؟ دوما اگر حاجت برآورده نشد ای چطوری خودش رو حفظ کنه؟ خدای نخواسته نخواد گله کنه. اگر اجازه بدید من این سوال رو با یه سوال جواب بدم و اون سوال اینه، من بیشتر میفهمم العیاذ بالله یا امام رضا علیه السلام؟ ببینید دوستان عزیز بزرگوار، امام رضا ولی خداست، قرار است آنچه که خدا مصلحت میداند از مسیر این عزیزان به جریان در بیاد. نمیشه خلاف مصالح الهی اتفاق بیفته، نمیشود. مصلحت خدا یه جایی به این است که فلان اتفاق نیفته، مقدرات حتمی الهی به این است که یک جایی واقعی رخ ندهد. من اگر میلیون ها سال هم بشینم دعا کنم، خب نمیده خدا، قرار نیست بده. الان مثلا شما فرض بفرمایید یه کسی بیاد 100 سال اینجا کنار حرم امام رضا اعتکاف بکنه، از امام رضا بخواد که من بشم 124001 پیغمبر خدا، خب معلومه این دعا مستجاب نمیشه، نمیشه، اصلا راه بسته شده. خداوند مقدر نکرده بعد از پیامبر اسلام پیامبری بیاد، دعا تو این زمینه به درد نمیخوره. اما پس بنابراین یادمان باشد وقتی یک چیزی را میخواهیم اینو حتما تو ذهنمون باشه که خدا و ولی خدا آگاه ترند به خیر و مقدرات. خودمون وقتی میریم اصرار میکنیم باید بدی، چرا ندادی، مفهومش این میشه من که بیشتر از خدا و ولی خدا میدونم. یالا گوش کنید، دیدید ما به بچه هامون میگیم که پاشو مشقاتو بنویس، بچه میگه حال نمی، پاشو بنویس من میدونم چه فایده ای داره، بچه میگه من نوشتم فایده، نه تو باید بری، مجبورش میکنیم این کارو بکنه. چرا؟ چون اعتقاد داریم ما از بچه‌مون بیشتر میفهمیم. وقتی هم بیایم با امام رضا اینجوری حرف بزنیم یه خورده بی ادبیه، یعنی ما بیشتر از ایشون میفهمیم، این خیلی بی ادبیه، خیلی بی ادبیه. اما یه نکته ای رو من عرض بکنم، خیلی هم میخوام محکم بگم، امکان ندارد دعایی و عرض حاجتی به ما برگردونده بشه و تأثیر نداشته باشه. مگه خود خدا نفرمود ادعونی استجب لکم؟ اگه دعا بکنی و مستجاب نشود خلاف قول خدا تو قرآن میشه و خدا هرگز لا یخلف الله میعاده، خدا هرگز وعدشو تخلف نمی کنه، امکان نداره. سوال بعضی از شما بلند میشه میگی نه اتفاقا من چند تا دعا کردم مستجاب نشده. حالا من جواب بدم، گاهی موقع ها شما دعا میکنی عین دعای شما مستجاب میشه. چند سال پیش، تقریبا به شما بگم 20 سال پیش، یکی از دوستان طلبه ما اومد اینجا در حرم امام رضا علیه السلام. خیلی خاطره جالبی بود برای ما، اون اوایل طلبگیمون بود و این چیزا خیلی مزه عجیبی داشت برامون چون تازه داشتیم از نزدیک میدیدیم.
دو تا دعا کرد، خدایا رفیقم و چند ساله ندیدمش، مثلا الان هم که نبود همه موبایل داشته باشند و زودی هم دیگر رو پیدا کنن، خیلی دلم براش تنگ شده، و دو هر کاری میکنم کار ازدواجم جور نمیشه. دعاش که تموم شد برگشت رفیقش وایساده بود اونجا داشت زیارت که تو فلانی نیستی، چرا، سلام، خوبی، سلامتی، تموم شد. رسید خونهشون، اومدن بهش سر بزنه، عموش گفته بود تو چرا ازدواج نمی کنی؟ گفته بود که خب حالا شرایط مالی مساعد نیست و اینا، گفته بود خب من یه پولی دارم بهت قرض میدم، پاشو برو ازدواج. یعنی برگشت یه هفته بعدش دعوت کرد دوستانو برای عروسیش به همین سرعت. گاهی همین جوریه، یعنی همونی که دعا میکنی و زود میذارن تو کاسه. گاهی موقع ها یه چیز دیگه به آدم میدن. یکی از بزرگان از علمای اصفهان مرحوم شده چند سالیه، اومده بود خدمت امام رضا علیه السلام، کلی دعا کرده بود، من دلم میخواد از این علوم غریبه بلد باشم. خب از همین کارهایی هست که عجیب غریب میکنن، جفر و نمیدونم رمل و اینجور چیزها که بعضیش حلاله بعضیش حرامه، بعضیش مردم رو سر کار میذاره بعضیش مردم رو تیغ میزنه اینها. بعد امام رضا علیه السلام جفر و رمل و علوم غریبه یادش نداده بود، دو چیز بهش داده بود، یکی علم تعبیر خام، یکی علم استخاره، که من خبر دارم بعضی از بزرگان علما حتی تو یک موردی میدونم مقام معظم رهبری یه خوابی رو فرموده بودن بگید فلانی تعبیرش رو بگه، ایشون آدم موثقیه، پس اونی که میخواد و بهش نمیده، یه چیز دیگه میده که به دردش بخوره، پس دعا مستجاب میشه، خودش نه، مشابهش. گاهی هم دعا مستجاب اونی که ما میخواییم و نمیدن، مشابه یا جایگزین هم نمیدن، یه بلایی رو از ما دور میکنه. میریم میشینیم دعا میکنیم خدایا ما پول میخواییم، قرار بوده تو برگشتن مریض بشیم یه هفته بریم بیمارستان بخوابیم، اتفاقا اون بلا دور میشه. ادفعو امواج البلاء بالدعا، اینم نعمت بزرگه، منتهی اینو ما خیلی متوجه نمیشیم. فردای قیامت بهمون میگن شما قرار بوده چه بلاهایی سرتون بیاد، چون دعا کردید اون بلاها رفته. و حالت چهارم، حدیث بخونم از مولامون امام سجاد علیه السلام، میفرماد فردای قیامت تو اون گیر و گرفتاری های قیامت بنده مؤمن خدا میبینه ابرهای از رحمت الهی داره میاد سراغش، میگه اینا چیه، این امتیاز از کجا اومده؟ بهش میگن دعاهایی که تو دنیا کردی مستجاب نشد به این شکل اومده. میگه ای کاش که هیچ دعاییم تو دنیا مستجاب نشده بود، چقدر زیاده، چقدر خوبه. پس شما دعا کن، مطمئن باش، یا خودشو بهت میدن یا یه چیز جایگزین بهت میدن، یا بلایی رو ازت دور میکنن یا قیامت کرور کرور رحمت بهت میدن. محکم جلوی امام رضا بایست، حوائجتو بخواه. امام صادق علیه السلام میگه وقتی دارید حاجت میخواید یه جوری حاجت بخواید که انگار همین الان دم در داره مستجاب میشه. اینجوری دعا کنید، اما نتیجه رو بذارید به عهده خودشون، هر چی خودشون خواستن همون خیره. انشاءالله که خدا توفیق دعا، توفیق صبر بر نتیجه دعا رو روزی همه ما بکنه، به برکت صلوات بر محمد و آل محمد. محمد وقجل فرج. اما آخرین سوال آجای هادی، سوال کردن چه کار کنیم از زیارت لذت ببریم، فقط صرف یک تعارف نباشه، لذت بردن از زیارت چطوریست؟ دوستان عزیز بزرگوار، اونایی که دوست دارید جواب این سوال رو بدانید، به اعتقاد بنده یه گاهی اشتباهی اتفاق میفته که اشتباه بدیه، و اون اشتباه اینه که ما هر جا میریم دنبال یه جور لذت بردنیم، دعای کمیل میریم دلمون میخواد همچی یه حالی بهمون دست بده، زیارت امام رضا میریم دلمون میخواد یه لذتی ببریم. مقدم بر لذت بردن فیض بردن است، فیض بردن از لذت بردن مهمتره.
گاهی موقع ها واقعا اون لذت نمیاد. یعنی شما ببینید، من دیدم سال قبل تولد امام رضا علیه السلام یه آقایی پدر و مادرش رو آورده بود که پیر بودن برای زیارت. خب شما دیدید دیشب و امروز چقدر جمعیت زیاده، پارسال هم مثل امسال. این بنده خدا تو این روزهای شلوغ هم شلوغی بهش فشار می آورد، هم نگرانی این که این پدر مادر پیر من نکنه اذیت بشه، همش هوای اینا رو داشت. آخر که داشت می رفت بره به من گفت که من اصلا نتونستم زیارت بکنم. و گفتم خوش به حالت، میای معامله کنیم، هرچی تو ثواب بردی و بدی من، هرچی من ثواب بردم بدم به تو. گفت چطور مگه؟ گفتم تو لذت گریه کردن و حرف زدن با امام رضا رو نبردی، اما از این فیض بهره مند بودی که خادم زائرای امام رضا باشی، خادم پدر و مادرت باشی. شک نکن که شاید ثوابی که به تو میدن، فیضی که تو بهره مند میشی، از آدمای دیگه بالاتر باشه. اگه ما دنبال این باشیم که یه حالی ببریم، یه لذتی بهمون دست بده، گاهی از اون فیض محروم میشیم. گاهی یه جمله هایی میگیم خوب نیست. امروز صبح یه کسی گله میکرد، من نمیدونم چرا امام رضا دعوت کرده منو. گفتم چی شده؟ شلوغ بود، دستم به زرین از اصلا مزه نداد. مزه نداد حرف قشنگی نیست. اصلا شما بیا، اسلام بیشتر از اون که دنبال مزه و لذت باشه دنبال فیضه. من باید به خدا نزدیک بشم. نزدیک شدن به خدا از راه این لذت ها میشود، اما نباید هدف من باشه. این خودش بده ها، که اگه من بیام بگم که بریم دعای کمیل یه لذتی ببریم، این مثل اون جلسه صوفی ها میشه که میرن دور هم دیگه رقص و سما و هوهو تا یه لذتی ببرن. فرق بین فیض و لذت، و دعا کنیم فیض ما در زیارت زیاد شود و به دنبال او لذت خودش پیدا میشه، و اون هم به معرفت و به آدابه که انشالله شبهای بعد در موردش صحبت. به حق میلاد امام رضا فرج امام زمان ما رو هرچه سریع تر قرار بده. حوائج این دست جمع، حوائج ملتمسین دعا و منظورین برآورده به خیر بگردان. توفیق بهترین زیارت ها و عبادت ها رو در این سفر معنوی و در باقی مانده عمر روزی همه ما بگردان. توفیق انجام دادن کارهایی که دل علی ابن موسر رضا رو شاد میکنه، امام زمان رو خوشحال میکنه، روزی همه ما بگردان. خدمتگزاران به اسلام و مسلمین، خاص مقام معظم رهبری حفظ و حمایت بفرما. اموات، اموات متعلق به جمع حاضر، ذوی الحقوق از دنیا رفته، شهدا و امام راحل غریق رحمت و مغفرت بگردان. خدایا اگر مریضی داریم، اگه مد نظرمون مریضی هست، ملتمس دعای به ما مریضی هست، به خصوص اونهایی که التماس دعا گفتن، خدایا از سایه شفای عاجل عنایت بفرما. انشاءالله. میگن بعضی ها خیلی جدی و ویژه التماس دعا گفتن. خدایا به آبروی امام رضا، حوائج ما، حوائج ملتمسین دعای به ما، حوائج اونهایی که بد جوری به بنبست خوردند و به گرفتاری خوردند، خدایا از سایه برآورده به خیر بگردان.